سلا سوپر F1 است که از قراری که میبینین به ویدیو باردهی و باررسانی عالی داره. پیشترم به ویدیوی قبلی گفتم که بوته خیار از گل و پوچک خود معلوم میشه که به چی اندازه باررسانی داره. باررسانی بسیار عالی، فوق العاده و ماشاءالله پربارترین گل است. یعنی قرار معلوماتی که همه ما و شما داریم، تخم به سه نوع که تولید میگردد. تخم میان گل است و پرگل است و تک گل است. تخم سلا سوپر F1 از تخم پرگل می باشد و بهترین پربارترین بذرهای پرگل. طوری که میبینین به ویدیو، گرچند ویدیو شفاف هم نمی آید، بازم از قرار تصویر که میبینین کف زمین که بار زیر است پر از بادرنگ است که هم امروز چینده شده. قرار است که صبح نه دیگه صبح چین شود. میبینین به هر بوته از 10 تا 15 تا بادرنگی که تقریبا رسیده است. تخم سلا سوپر F1 وارداتی شرکت میشه بهار، فصل جلال آباد. هوا یک ذره تاریک شده